آیا ژلیش و کاشت ناخن برای ما خطرناکن یا سرطانزا هستن؟ همین اول ویدیو بهتون بگم بله. اگر ویدیو رو تا اینجا شنیدید بهم 2 تا قول بدید. اولیش اینه که تا آخر ویدیو نگاه بکنید برای اینکه قراره از روی یک مقاله‌ای بخونم که براتون ترجمهش کردم و اگر خانومید وظیفه دارید در قبال سلامتیتون که این ویدیو رو تا انتها ببینید. این قول اول. و دومی این هستش که برای هر خانومی که میشناسید ازتون میخوام و این دین برگردن شما هست که این ویدیو رو بفرستید. برای اینکه اینقدر این مسئله به صورت نرمال در جامعه ما در اومده و زیاد شده، به صورت غیر قابل باوری تو جامعه جا افتاده و اصلاً به این موضوع فکر نمی کنن که چقدر خطرناکه و چقدر میتونه مضر باشه برای ما و چقدر تأثیرات بدی میتونه توی زندگی ما داشته باشه. یادتون نره که ویدیو رو لایک بکنید برای اینکه به دیده شدن بیشتر ویدیو کمک میکنه. پس سلام به کانال مدیمایند، خیلی خوش اومدید، خیلی ممنونم که اینجایید و ویدیو رو تا انتها میبینید. بریم راجع به ژلیش و کاشت و صحبت بکنیم. همین اول ویدیو بهتون بگم که من نه بر ضد این کار هستم، نه خصومت شخصی با نیل آرتیستا دارم به هیچ عنوان. من این سفر رو تأسیس کردم برای اینکه بهتون کمک بکنم لایف استایل سالمی داشته باشید و به عنوان یک پزشک این دین برگردن من هست که تا اونجایی که میتونم به آدم‌های اطرافم کمک بکنم. پس قرار این ویدیو رو من از 2 تا منظر براتون پیش ببرم. اول راجع به یه سری از ترکیبات شیمیایی که در این مواد یا ژلیش یا کاشت ناخن هست وجود داره که برای ما بسیار خطرناکن، ولی بخش دوم این ویدیو بخش اصلی این ویدیوه و بهتون توصیه میکنم حتما ببینیدش برای اینکه چیزی که قراره بشنوید رو مطمئنم که باورتون نمیشه. پس بریم اول راجع به این صحبت بکنیم که چه ترکیبات شیمیایی در همین ژلیش ها، ژل ها یا پودرهایی که برای کاشت ناخن استفاده میکنن وجود داره که برای سلامتی ما تا حد و حدودی مضر هست. اولین چیزی که در مقاله ها راجع بهش صحبت میکنن ماده‌ای هست به نام متیل متاکریلیت یا بهش میگن MMA و جالبش اینجاست که ما هم توی دندون پزشکی همچین ماده‌ای داریم و ازش تاج دندون موقت ساخته میشه که دندان ساز برای ما میسازه و میفرسته. متیل متاکریلیت ماده بی‌نهایت سمی هست، ماده بی‌نهایت خطرناکی هست که استنشاق کردنش هم باعث بروز مشکلات زیادی میشه، چه برسه به این که شما هر روز رو ناخنت همچین ماده‌ای رو داشته باشین. متیل متاکریلیت یکی از مونومرهایی هستش که در بعضی از محصولات کاشت ناخن استفاده میشه و میتونه باعث آلرژی های شدید و التهابات شدید بشه که تو خیلی از کشورها ممنوع شده. تماس مداوم MMA میتونه باعث ایجاد آسیب‌های دائمی به ناخن ما بشه. دومین ماده فرمالدهاید هست. فرمالدهاید به عنوان یک ماده نگهدارنده و سخت کننده در بعضی از محصولات ناخن به کار میره و فرمالدهاید به عنوان یک کارسینوژنیک که عامل سرطانزا باشه شناخته میشه. بوتیل استات و اتیل استات این مواد به عنوان حلال در محصولات ناخن استفاده میشن که استنشاق مکررشون میتونه مشکلات خیلی شدیدی رو به سیستم عصبی مرکزی ما بزنه. این بخش اول این ویدیو بود. این 3 تا از خطرناکترین موادی هست که در محصولات ژلیش، پودرها و محصولات کاشت ناخن استفاده میشه. و حالا برسیم به بخش دوم این ویدیو. این بخش یکی از مهمترین بخش هایی هست که این ویدیو رو گرفتم تا به اینجا برسیم که بهتون بگم مهمترین خطری که دارن این محصولات خود اون پروداکت، خود اون محصول ژلیش یا پودری که باهاش کاشت انجام میدن یا ژلی که باهاش کاشت انجام میدن نیست. مهمترین خطر از اون دستگاهی میاد که این مواد باهاش خشک میشن، اون لامپ‌های یووی که شما انگشتاتون رو زیرش قرار میدید تا این مواد رو خشک بکنه. حالا قشنگترین بخش این ویدیویی که دارم میگیرم اینجاست، برای اینکه دارم یک مقاله‌ای رو براتون ترجمهش رو میخونم، خودم براتون ترجمه کردم که با یک فردی صحبت کردن که بالاترین رده‌ای هست که بخواد به ما این نظر رو بده که آیا دستگاه‌های یووی که انگشتانمون رو زیرش میذاریم تا لاکمون رو خشک بکنه برای ما خطر داره یا نه. بریم بشنویم توی این مقاله چی میگن. من لینک مقاله رو هم توی دیسکریپشن میذارم هم توی اولین کامنت. بهتون توصیه میکنم که اگر انگلیسی متوجه میشید حتما مقاله رو بخونید، ولی اینجا براتون جاهای مهمش رو میخونم. اصلا بریم ببینیم که با چه فردی مصاحبه کردن. این خانومی که این تحقیق رو انجام داده چه کسی هست. دکتر ماریا ژیواگی محقق فوق دکترا در دانشگاه کالیفرنیای سن دیگو.
او مدرک دکترای خود را در سمشناسی محیطی و ژنومیک سرطان در سازمان بهداشت جهانی و آژانس بین‌المللی تحقیقات سرطان در لیون فرانسه دریافت کرده. تحقیقات او بر پیشگیری از سرطان و شناسایی عوامل خطر سرطان برای کاهش بروز آن و فراهم کردن محیط بهتر برای زندگی انسان متمرکز است. حالا مجری ازشون میپرسه که ممکن است کمی در مورد سوابق خود و اینکه چه چیزی شما رو به سمت رشته تحصیلی فعلی سوق داد توضیح دهید. ایشون میگن من دکترای خود رو در سازمان بهداشت جهانی شروع کردم و به طور خاص با آژانس بین‌المللی تحقیقات سرطان کار کردم. بعداً من توسط دکتر هر چیزی استخدام شدم تا پست دکترای خود را در UCSD شروع کنم. هر دوی ما هنوز به شناسایی علل سرطان در محیط به ویژه پرداختن به برخی نگرانی‌های بهداشت عمومی علاقه‌مند بودیم. سپس زمانی که به ایالات متحده آمدم تبلیغات زیادی در مورد برخی از روش‌های زیبایی به ویژه آنهایی که شامل لامپ‌های یووی مصنوعی می‌شوند به وجود آمد. ما هر دو به این زمینه علاقه‌مند بودیم و پس از خواندن گزارش‌های پزشکی از متخصصان پوست مبنی بر ارتباط بالقوه بین سرطان و لامپ‌های یووی مصنوعی خواستیم عمیق‌تر کاوش کنیم و آن را به صورت تجربی مطالعه کردیم. چرا براتون خوندم؟ برای اینکه بدونید این خانم کی هست و تحقیقی که انجام داده یکی از بالاترین رتبه‌های تحقیق در دنیا هست. یعنی رودست این فردی که این تحقیق را انجام داده کسی نیست. حالا مجری ازشون پرسید که یه کمکی راجع به دستگاه‌های یووی توضیح بده. ایشون چی میگن؟ میگن اشعه ماورای بنفش به 3 زیرکلاس مختلف تقسیم میشه. اول یووی C هست که کمترین طول موج اشعه ماورا و بنفشه که بهش میکروب کش یووی میگن و اون چیزی هست که ما در آزمایشگاه ازش استفاده میکنیم. و بعدی یووی B است که بین 280 تا 350 نانومتر است. حدود 10% از اشعه ماورای بنفش که از خورشید به زمین میرسد اشعه یووی بی است و مسئول آسیب‌های فراوانی به DNA ما هست. آخرین طبقه اشعه یووی A هست که معمولاً بین 350 تا 400 نانومتر طبقه بندی میشه. 90% نور یووی که از خورشید به زمین میرسد اشعه یووی A هست. یووی A با ایجاد سرطان پوست در انسان و همچنین اثر برنزه شدن ارتباط دارد. یووی A از نظر مکانیزم و تغییرات ژنتیکی باعث ایجاد تغییر در سلول ها میشه و منجر به شکستن DNA میشه و میتونه به لایه های عمیق پوستی نفوذ بکنه. من از خیلی ها شنیدم که میگن خیلی ها ابراز نگرانی کردن که برای مثلا این دستگاه یووی برای ما خطرناک نیستن، همون سالن هایی که رفتن که ناخونهاشون رو درست بکنن و اون نیل آرتیسته و اون ناخونکاره گفته که نه این اصلا شدتی نداره که بخواد نفوذ بکنه. اشعه‌ای که این لامپ میده یکی از خطرناک ترین اشعه هایی هست که میتونه به درون سلول شما نفوذ بکنه، سلولتون رو از بین ببره و DNA که آجرهای سازنده اون سلول هستن و تمام اطلاعات ژنتیکی ما در اون هستن رو از بین ببره، بشکنه و خرابش بکنه. توی این مقاله دارید میشنوید. حالا با همدیگه ادامه میدیم. ازشون میپرسن که آیا چیز خاصی وجود دارد که بخواهید از مطالعه خود پوشش دهید که فکر میکنید مخاطب واقعاً علاقه‌مند شنیدن به آن باشد؟ حالا ایشون چی میگن؟ یکی از مهمترین بخش‌های این مقاله است اگر مشتری برای مانیکور، برای مثال ژلیش، به سالنی مراجعه بکنه، در مجموع 10 تا 20 دقیقه زیر اشعه ماورای بنفش قرار میگیره. اشعه ماورای بنفش به لایه‌های عمیق سلول‌های شما برخورد میکنه. زیرا یووی A همونطور که گفتم طول موج بسیار بلندی است. بنابراین به لایه‌های عمیق‌تر پوست شما نفوذ میکند. هنگامی که سلول مورد اصابت قرار میگیرد، مقداری از این اشعه ماورای بنفش را جذب میکند و سپس به میتوکندری شما حمله می کند که مسئول تمام مکانیزم ها و متابولیسم از جمله تنفس اون سلوله. هنگامی که این اشعه ماورای بنفش به میتوکندری برخورد می کند باعث شکافت میتوکندری میشه، به این معنی که قشای میتوکندری دیگه کار نمی کنه. آنها جدا می شوند و دیگر به طور معمولی کار نمی کنند. علاوه بر این به هسته نیز آسیب میزند که آسیب به هسته آسیب به DNA است. شما می توانید این اثر ضربه‌ای را ببینید. ابتدا پوست، سپس میتوکندری، سپس گونه‌های فعال اکسیژن
در هسته و در نهایت DNA. زمانی که این آسیب رو دیدیم منتظر ماندیم تا سلول ها کشت شوند و متوجه شدیم که حتی پس از مدت ها این آسیب ها ترمیم نمی شود و حتی می توانند باعث ایجاد جهش هایی شوند که این جهش ها زمانی که به یک ژن مهم یعنی ژن محرک برخورد می کنند بسیار خطرناکند. این ژنی است که به طور معمول مسئول توسعه سرطان و آنکوژن است. اگر یکی از اینها تاثیر بگذارد به یک سلول سرطانی تبدیل می شود که بدون محدودیت در طول عمر خود به طور غیر منتظره رشد می کند. این همان چیزی است که از نظر اثرات پایین دست و اثر مضر دستگاه‌های خشک‌کن ناخن یعنی دستگاه‌های یووی رخ داده. و وقتی که من این مقاله رو خوندم واقعا متأثر شدم برای اینکه انقدر این مسئله تو جامعه امروز پررنگ هست و همه خانوم ها حداقل ماهی 2 بار رو مراجعه میکنن که ناخن‌هاشون رو درست بکنن. خیلی قشنگه. من هم خودم یکی از اون کسایی هستم که تا چند ماه پیش انجامش میدادم، ولی یک دفعه یک نظری به ذهن من رسید که نمیشه که شما از این دستگاه دائما استفاده بکنی و برات بی خطر باشه. و همونطور که توی این مقاله تا اینجا شنیدین میگن شما به طور مینیموم 10 تا 20 دقیقه دستتون رو زیر این دستگاه میذارید و هر بار که این اشعه ساطع میشه از پوست شما رد میشه، به سلول های شما میخوره، سلول های شما رو تا حدی از بین میبره، میتونه به هسته سلول نفوذ بکنه، میتوکندری که مرکز تنفس سلولی هست رو از بین میبره، دی ان ای رو میشکونه، به ژن ها دسترسی پیدا میکنه. اگر اون ژن یک ژن غالب باشه، یک ژن مهم باشه، میتونه باعث ایجاد سرطان بشه. پس این دستگاه‌های یووی، دستگاه‌هایی که ژل‌های ناخن رو یا مواد کاشت ناخن رو خشک میکنن، برخلاف اون چیزی که خیلی‌ها بهتون گفتن که اینا زوری ندارن، این که به جایی نمیخوره، این که کاری نمیکنه، برخلاف اون چیزی که عموم جامعه پذیرفته و باور کرده، بسیار خطرناکن. و من معتقدم این اولین مقاله‌ای نیست که من خوندم، ولی این مهمترین مقاله‌ای هست که خوندم. 10-20 سال دیگه در جامعه ما فاجعه رخ میده، برای اینکه اینها جمع میشه و یک دفعه‌ای بروز میکنه و هر بار که یک خانومی باردار میشن اینها رو به نسل‌های بعد، این ژن‌ها رو به نسل‌های بعد منتقل میکنن. پس سوال آخرشون این هستش که افرادی که سالها از این دستگاه استفاده میکنن چقدر باید نگران باشن؟ چه توصیه‌ای به آنها میکنید؟ اکنون یک مطالعه کامل وجود دارد که به صورت تجربی روی این پرتوهای یووی انجام شده. ما می توانیم مردم را از آنچه در سطح سلولی میگذرد آگاه کنیم. این می تواند به کاربر اجازه دهد تا خطر را از نظر قرار گرفتن در معرض این دستگاه بسنجد و من قطعاً به این کاربران توصیه می کنم که اکنون که ما می دانیم که چه کار می کند، قرار گرفتن در معرض دستگاه‌های یووی را محدود کنند. محدود کردن قرار گرفتن در معرض این دستگاه‌ها بهترین راه برای کاهش آسیب‌ها و اثرات اینها بر روی ژن‌ها، دی ان ای و سلول‌های شما هست. میگم من این مقاله رو به صورت کامل براتون میذارم. اگر به انگلیسی تسلط دارید بخونیدش، اگر نه بزنید توی گوگل ترنسلیت و به فارسی دوباره برای خودتون بخونید. پس برخلاف اون چیزی که در ذهن شما گذاشتن، دستگاه‌های یووی که باهاش ناخن رو خشک می‌کنید، ژلی که زدید، کاشتی که انجام دادید، برای شما بی‌نهایت خطرناکن. توصیه من به شما این هستش که کمترش بکنید. اگر که مسافرتی میرید، اگر عروسی میرید، 2-3 ماهی یک بار این کار رو انجام بدید. برگردید به همون لاک هایی که قبلا بودن. اگر میخواید مانیکور بکنید، برید ناخناتون رو مرتب بکنید، تمیزشون بکنید. همون کاری که من خودم انجام میدم چندین ماه هست، ولی دیگه با ژلیش، با کاشت ناخن خداحافظی بکنید. میدونم اینقدر این موضوع توی جامعه جا افتاده و هر جایی یه دونه سالن کاشت ناخن یا ژلیش یا مانیکور یا هر چیزی باز شده که ما میلیون ها سال فاصله داریم با اینکه اینها کمتر بشن. ولی شما از خودت شروع بکن. من از خودم شروع کردم. من به محض اینکه اطلاعاتم به یک جایی رسید که مطمئن شدم فلان چیز ضرر داره، همون روز ناخونهام رو برداشتم. ژلیشی که روش داشتم، من هیچ وقت کاش نداشتم، ژلیش رو برداشتم و ناخونهای خودم هست، یه ذرم باشون خوشحالترم، احساس سبکی بیشتری میکنم، مواظبشون هستم و اینکه
موکول کردم انجام دادن این کارها رو شاید به سالی 1 بار، برای اینکه برخلاف باور عموم این کارها براتون خیلی خطرناکن. امیدوارم که توجه بکنید و امیدوارم که این اطلاعات نشر پیدا بکنه و خانم‌های بیشتری آگاه بشن.